شخصی هم که الان اینجا ایستاده قاتل پسرتونه. یه نفر هر چقدرم قدرت و اختیار داشته باشه تو دادگاه خدا نه به شاهدی نیاز داره نه به اعتراف کسی. یه پسرمو از دست دادم، نمیخوام یه پسر دیگه هم از دست بدم. दुनिया में क्या बाकी रहा क्यों जाने ख्वाहिश करे तू दिल लगी की منم خیالم راحت نمیشه و جمالم خوشحال نمیشه دختر. شامیر زندگی من دیگه اون زندگی نیست که هوری قبل. من الان فقط اسمم. ربیه در رو باز کن. الان وقت این بچه بازی ها رو ندارم. در رو باز کن ربیه. قیصر من خیلی دوستت دارم. نمیتونم بدون تو زندگی کنم. خودم میدونم. حالا در رو باز کن، دیرم شده. من همه رو شنیدم قیصر. تو داشتی با وکیل حرف میزدی دیگه. تو میخوای بری و جرم شاهمیر رو خودت گردن بگیری. اون جرم شاهمیر نیست، جرم خودمه. میخوام برم به جرمم اعتراف کنم. میخوام برم برادرم رو نجات بدم. قیصر همه عشقت همین بود؟ میخوای بی سایه سرم کنی و بری؟ واقعا عشق تو اینجوریه؟ که این بی غیرت ها کل زندگیمو بشینم پیشت؟ قیصر این غیرت نیست، این اسمش دیوونگیه. کاری که باید میکردی و کردی. نه ربیه، غیرت اون حقیقتیه که آدم خودش خبر داره. لذت واقعی اونیه که آدم خودش انجام میده. بقیه همش دروغه. نمیتونم با شرمندگی زنده بمونم. پس بهتره که با حقیقت بمیرم. نه قیصر، قیصر من نمیذارم تو بمیری. من نمیذارم تو بری قیصر. ربیه در رو باز کن. در رو باز کن ربیه. ربیه وای به حالتون، وای به حالتون اگه این در رو باز کنی. وگرنه میرم بچه‌مو بر میدارم و میندازمش توی چاه. ربیه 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 دادگاه آغاز میشه. قربان
مامان در رو باز کن. مامان میخوام برم پسرتو برگردونم پیشت. من میرم شاهمیر رو میارمش. دفاعیاتتون رو شروع کنید. بله. بفرمایید در جایگاه. خانم شما اسمتون چیه؟ نسترن بیانی. اسم شوهرتون چیه؟ عبدالله خان. جمال چه نسبتی باهاتون داشت؟ پسرم بود. این شخصی هم که الان اینجا ایستاده قاتل پسرتونه. میدونم. شما نوشتین که میخواید ببخشیدش. بله. تهدید شدین یا کسی مجبورتون کرده؟ آره؟ نه خیر. اینجا میتونید راحت صحبت کنید. دادگاه به طور کامل ازتون محافظت میکنه. نه خیر آقا. با میل خودم اومدم اینجا که خون پسرم رو ببخشم. برای چی میخوان قاتل پسر جوونتون رو ببخشین؟ علتش چیه؟ یه پسرم رو از دست دادم. نمیخوام یه پسر دیگم هم از دست بدم. میای دیدنم دیگه نه؟ داری میری راه دور، اونم تنهایی. حواسم همش پیش تو میمونه. یه چیز بگم مامان. دخترایی که دوست خیلی خوب مادرشون میشن اونا هیچ وقت تنها نمیمونن مامان. در پناه خدا. خداحافظ. مادر بریم. من که بهتون گفتم حالشون اصلا خوب نیست. نمیتونن با تلفن صحبت کنن. اگه حرفی دارین به من بزنین. چی؟ شامیر بخشیده شده؟ آزاد شده؟ یعنی داری میگی مادر جمال رضایت داده؟ شامیر رو بخشیدن؟ آزادش کردن؟
خب دیگه ما هم بریم. هوری، برو. چی شده؟ لطفاً منو ببخش. من بخشیدمت شاهمیر. آزادم که شدی دیگه. همچین بخششی چه فایده ای داره؟ از قبر درم بیاری تو همون قبرستون ولم کنی و بری؟ من هم دارم میرم قبرستون. من الان با یه قبر نسبت دارم. تو هم برو خونتون. خانوادت خیلی وقت منتظرتن. برو به رسومات و نسبتات برس دیگه. شاهمیر، قیصر خودشو با گله کشته. امروز مطمئن شدم که تو این دنیا هیچ چیزی قوی تر از آه مظلوم نیست. هیچ چیز. یه نفر هر چقدرم قدرت و اختیار داشته باشه، تو دادگاه خدا نه به شاهدی نیاز داره نه به اعتراف کسی. ببین امروز چه حالی داریم؟ اونی رو که با دعوا از خونه بیرونش کردیم، امروز دخترمون به عنوان بیوه اون داره از این خونه میره. هوری هم راه غلطی رو انتخاب کرد. میدونست که چقدر دوستش دارم. باید شرایطم رو درک میکرد. بابا قهرمان میشه، ولی دیگه سوپرمن که نیست. اونطوری که من تو دادگاه کنارش بودم، اگه اونم کنارم بود، شاید الان همه چی خوب بود بدون این همه بدبختی. الان چی موند؟ قبول دارم دختران نباید برای هر حرفی بله چشم بگن، نباید سرخم کنن. تو برای تشییع قیصر میری؟ نه شهلا، من هیچ جا نمیرم. امروز دخترم داره میره، من هیچ جا نمیرم. هیچ جا نمیرم.
شامیر ببین چی شد، زندگیمونو ببین، چه بلایی سرمون اومد. بچم خودشو کشت. قیصر از پیشمون رفت. بچم خودشو کشت. شما نمیخواد بیای فرودگاه دیگه؟ چرا؟ چون باید بری روستا. بری برای یه تشریح. بابا شما باید بری. خواهش میکنم. بعد این همه اتفاق چطوری با هم روبرو بشیم؟ اونا هر رفتاری کنن، شما باید بری. برای اینکه شما باید ثابت کنی بابا که برای حفظ نسبت ها ازدواج بچه ها لازم نیست. کار خیلی سختی ازم میخوای. واسه من همیشه مرد کاری سخت بودی بابا. باشه دختر. من میرم. باشه میرم. مادر جان، اجازه میدین؟ نه بذارمو نبریم. برادرتون رو ببرین. پسرمو ببرین. مادر جان صبر کنی. داداش شفی دارن میان. میای دیدنم دیگه نه؟ داری میری راه دور، اونم تنهایی. حواسم همش پیش تو میمونه. یه چیز بگم مامان. دخترایی که دوست خیلی خوب مادرشون میشن اونا هیچ وقت تنها نمیمونن مامان.
در پناه خدا. خداحافظ. مادر بریم. شفیع محمد، تا الان هر کاری برات کردم حقش رو ادا کردی پسرم، ولی به جاش من بهت مغروض شدم. مادر و پسر مگه با هم حساب کتاب دارن؟ نه آقا شفیع، قبل از اینکه شما بیاین داشتم فکر میکردم که شاهمیر چجوری این بار رو به دوش بکشه. من هم داشتم به این فکر میکردم که شامیر الان تنها شده، باید یه باری از رو دوشش بردارم. خدا بهت عمر طولانی بده پسرم. الان خیلی به شونهات نیاز داریم. آقا شفیع، شما قیصر رو بخشیدین دیگه نه؟ باید بهتون التماس کنم برای بخششش. اومدنم کافی نبود؟ حتما باید چیزی بگم؟ نه شفیع محمد، من گناهکارم، من اشتباه کردم. شما همتون به خاطر من تقاص بس میدین، هم تو، هم هوری، هم شاهمیر، این دخترها هم همینطور. منو ببخش، من از همتون عذرخواهی میکنم. نه مادر جان، شما میخواستین دور هم جمعمون کنی. شاید روشتون درست نبود. با وصلت میخواین رابطه ها رو تقویت کنین، ولی با زور و اجبار ازدواجا شکست میخورن. برای ایجاد رابطه فقط محبت لازمه مادر جان. محبت هم اسیر نمیکنه، فقط آزاد میکنه. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना भया गया। दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना भया गया। दुनिया में क्या बाकी रहा, ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की। सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंदियां, सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंदियां। هوری،
من بهش گفتم بیاد اینجا، تو رو از اینجا ببره. یه دختر جوون اینطوری همش سر قبر شوهرش باشه خوب نیست. عشق تو سر جاشه دخترم، ولی این تو مذهب ما درست نیست. ببین دخترم، تو حق همسر بودن تو ادا کردی. احترام قبر شوهر تو حفظ کردی. تا وقتی من زندم خاک قبرش رو گل بارون میکنم. چند روزی رو تحمل میکنم. بعدش خودم میرم و با خیال راحت بغلش میخوابم. اما قبل از اینکه برم میخوام بسپارم دست یه آدم مورد اطمینان. اگه قبول نکنی منم خیالم راحت نمیشه و جمالم خوشحال نمیشه دخترم. میدونی میخوام آبروی پسرم و دست یه آدم با آبرو بسپارم دخترم. یه خواهش کوچیک ازت دارم. خواهش میکنم خوشبخت باشی. تو ابد خوشبخت باشی. نه یار، خوشبخت باشین. تا ابد خوشبخت باشین. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना भया गया। दुनिया में क्या बाकी रहा, क्यों जाने ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की। सुन साया بله इश्क दिया खैरा मंदियां, सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंदियां। برو دخترم، دیگه برو، دیرت میشه. زنده باشی شامیر. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.